سلام، انسی هستم. شعار من با من به باف. امیدوارم حال همگیتون در ایران و سراسر جهان خوب باشه. امروز اومدم با یه خبر خوب، عالی و کاربردی. به خاطرتون هست که من چند جلسه قبل درباره رش‌شمار صحبت کردم، درباره سیاه‌بندی صحبت کردم و ارتباط این دوتا رو با هم و در نهایت براتون یه فرمول ارائه دادم. فرمولی که ارائه دادم بعدش که دوباره نگاه میکردم این ویدیو رو احساس کردم که ممکنه یه پیچیدگی هایی باشه و خودم هم گاهی اوقات بین میلیمتراش و سانتو میلیمترش میموندم. به دنبالش رفتم و به تازگی متوجه شدم که یه فرمول خیلی ساده تر هستش که شما را از شر همه اینها راحت میکنه. پس بیاین بریم اون فرمول رو با هم آزمایش کنیم و به کار بگیریم. مطمئنم که شما همتون ازش استقبال میکنیم. خب اون تعاریفی که من براتون کردم همه چیز سر جای خودش، مقدمات همه چیز فراهمه. دارتون رو، سر دار و زیر دارتون رو باید با همین کاغذهای آچار یا چسب کاغذی بپوشونید و سر دارتون رو طبق روال همیشگی سر دار و زیر دار رو وسطشون رو اندازه میگیریم. خب اینا همه سر جاشه، اما یه فرمول ساده بهتون میگم که خیلی راحته. الان همون عددهایی که ویدیوی قبل داری رو شما بیار رو، عدداش همون عدده. ببینید که چقدر ساده و سریع انجام میشه. شما تعداد گره ها در کارتون رو دارید، رش‌شمارتون رو دارید، قالب روش ترکی رو هم که دارید. قالبمون 7 سانته. هر 7 سانت چند تعداد قرار جا بشه بر اساس رش‌شمار و تعداد دونه ها رو هم که دارید، تعداد گره ها رو هم دارید. مثلا همون عددها در همون ویدئوی قبلمون 2 تا عدد داشتیم، یکی 174 بود، یکی 128. خب شروع میکنیم با 174. ببینید چقدر راحته. 174 ضرب در 7 میکنیم تقسیم بر رش‌شمار که 40 بود میشه 30/45. 30/45 میشه عرض کارتون به اضافه دو طرف به هر اندازه‌ای که میخواد حاشیه یا کناره بهشون اضافه کنیم. این 30/45 رو چجوری تقسیم میکنیم؟ میایم مترمون رو میذاریم وسطش، 30/45 تقسیم بر 2 بشه میشه چی؟ میشه 15/225، یعنی 15/225 هزارم میلیمتر. 30/45 صدم. البته خودتون رو درگیر این صدم و هزارم ها نکنید. وقتی میگیم 30 یعنی 30 سانتی متر و بقیهش میلیمتر میشه دیگه. حالا 225 تنها بگیم یعنی 225 هزارم میلیمتر. خب الان ما عرض کارمون رو مشخص کردیم به اضافه 2 3 تا 5 تا 10 تا هر چی که میخوایم برای کناره از دو طرف میذاریم کنار. و حالا قسمت جالبش اینه که شما میاین از وسط دارتون، وسط سر دار، این قسمت شروع میکنید از وسط، سانتی مترتون رو میذارید 7 سانت 7 سانت جدا میکنید. 14 این میشه چی؟ 15/225
هزارم میلیمتر. به همین راحتی این طرف آماده شد. بعد سانتیمتر رو بر میدارید، میبرید اون طرف. 15 × 225 میلیمتر. 7 سانت اینجا جدا میکنید، 14 سانت اینجا جدا میکنید و اون بقیهش هم 1 سانت و 225 میلیمتر. یادتون باشه که جلسه قبل گفتم این همونه، خود به خود اینجا پیدا میشه، اصلا لزومی نداره هیچ محاسبه‌ای براش انجام بدید. این برای این دیدین چقدر راحت بود. حالا میایم دومی رو که گفته بودیم اینجا نتیجهش فرد میشه، زرد میشه، اینجا هم هیچ تغییری نداره، هیچ مشکلی براتون ایجاد نمیکنه. من اینو برمیگردونم وسط سر دارم رو که اینجا بود براتون میذارم، امیدوارم واضح باشه براتون. خب 128 ضرب در 7 تقسیم بر 40 که رد شمارمونه میشه 22.4 میلیمتر یا 40 صدم میلیمتر. خب اینو باید عرض دارمون شده بس 22.4 تقسیم بر 2 میشه چی؟ 11.2. از وسط سر داری که اندازه گرفتیم میایم مترمون رو میذاریم، میشه 11.2. 11.2 22.4. خب دوباره میایم سانتیمتر رو میذاریم وسط کار. 7 سانت 7 سانت میخوایم جدا کنیم. 7 سانت اول رو میریم، 7 سانت دومی وجود نداره، پس چی میمونه؟ 1 2 3 4 4.2 این طرف میمونه. به همین راحتی. اون طرف هم همینطور. سانتیمتر رو میذاریم وسط، 7 سانت جدا میکنیم، اینم 11.2. خود به خود مشخص میشه، هیچ ضرب و جمع دیگه هم نداره. من فکر میکنم این راه ساده ترین راهه تا الانی که من میدونم. باز هم اگه روش بهتری، روش آسون تری براتون پیدا کردم براتون به اشتراک میذارم. امیدوارم که با این روش شما دیگه درگیر اون معادلات پیچیده نشید و به راحتی کارتون را شروع کنید. اگر از این ویدیوها خوشتون میاد لطفاً در به اشتراک گذاشتنش با من همکاری کنید، کانالتون رو رشد بدید، سابسکرایب ها رو بزنید که ما دلمون شاد شه. شاد و سرفراز باشید.